رازی پشت شباهت سینما و فوتبال نهفته است؟ هر دو پرحاشیه و دو لیست جنجال ساز. قصه دو تابعیت، یا خارجیایی که ایرانی شدن یا ایرانیایی که خارجی شدن. داستان اینه، دو تابعیتی بودن جرم یا گناه؟ بعد از موفقیت ستاره‌های دو تابعیتیمون تو فوتبال ایران، این دفعه ستاره‌های سینمامون قصد دارن با پیشوند دو تابعیتی موفق تر بشن. سوال اینه، آمار مهاجرت و دو تابعیتی بودن تو ایران چقدره؟ مسعود که نقد می نمودی همه عمر، دیدی که چگونه نقد مسعود گرفت؟ منظور از مسعود بهرامه و از نقدم گوره. چه خوش گفت محسن زیبا سخن در این محفل بیدر باز باز. همونطور که میبینید یه ویروسی بین برنامه های تلویزیونی افتاده که متاسفانه ما هم ازش بی نصیب نموندی و متاسفانه تن یه عالمه از شاعرهای بیچارمون هم تو گور لرزونده. تو ای منجی پرده سینما، چه کردی تو با این دل سینما؟ بعد از دستپختای یه برنامه برای ترویج اخلاق در اقدامی هماهنگ شده در شبکه برای شما، مجری حسابی از خجالت مهمون در اومد و تو فضای مجازی مشهور شد. توی آرش و مرد والا مقام، زدی تیر بر قلب. از قدیم گفتن ادب از که آموختی؟ از بی ادبان. در اقدامی تحسین برانگیز، پس از کش و قوس‌های فراوان بر سر بودن یا نبودن دستفروشان و علاقمندان به هنر و هنرمندهای خیابونی، روزی روزگاری در یکی از متروهای شهر تهران، مدیریت محترم شهرداری به یک هنرمند انعام داد. باشد که جای چماق با انعام فرهنگسازی شود. ممنونیم از قانون بازنشستگی که مدیر جدید به ما معرفی کرد. یه توپ دارم قلقلیه سفید و آبیه. چه گذاشتی؟ نگو الان باز دعوا میشم. من که چیزی بدی نگفتم، فقط گفتم که اسمشو نیاد. چیزی نگو الان باز تو یه چیزی میگی، یکی دیگه باید تاوانشو پس بده. ای بابا حوصله داری؟ یا از ما گفتن اگه میخواین دو اختاره نشین این چند ماه سکوت کنین تا همه یادشون بره. چرا از پشتش یا خارجیایی که چرا من اینجوری شدم؟ خارجیایی که وای ببخشید پستم بسیار خیلی بالود. نذاریم پشت صحنه اینا رو خندم. خب چه فرقی میکنه؟ باز باز دیگه، باز باز. بریم دوباره اشتباه گفتم. سه دو یکیس. نه اشتباه گفتم اصلا. لجام میزنه دیگه. و متاسفانه تن یه عالمه چیه؟ یه ویروسی بین برنامه های تلویزیونی افتاده که بعد از دستپخت های یه برنامه وای من اصلا نمیتونم اینو بگم. ما مجری حسابی از خجالت مهمون در اومد و تو فضای مجازی خوشحال شد. وای خدا من از خودم باشرم برم. تو تشت داشتی میرفتی لعنتی. خوشحال شد.